سلام کانکای خودم اومدیم با یه ویدیوی دیگه. آقا امروز کریزی خودش حساب نداره ولی اومدم یه سوژه ویدیو دعواها و نچسب‌ترین و الله آقا بریم ویدیوی نچسب‌ترین و هر فوشی که آزاده بچه های بفرمایشان بدیم که واقعا خودم از بچگی هر هفته داره 4 نفر شرکت کنند سر مسابقه دیگه آجی بریم ولی قبل هرچی لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره بریم واسه ویدیو اول. آجی من این قسمت به هیچ وجه هیچ جور یادم نیست. قیافه رو نگاه کن، در ظاهر داره میگه من یک آدم بی فانوسم. ولم کن. خب افسون به من 5 داده، فریبا به من 10 داده، سحر به من 3 داده، 18. متشکرم. خیلی من احساس میکنم این گروه 2 تا آدم داشتش که میخواست اول بشه، ولی تو نگاه کن ببین از مدل وایسادن چی بگم. این طرز وایسادن چی آخه؟ چی میگه این؟ سحر بدجوری خنجر زد بهم آخر شبی 3. من فکر نمی کنم که منصفانه بود. از اینکه خیلی اهل رقابت هستی برامون بگو چجوریه؟ این بشر رو من واسط نگم این بشر چه بشریه هستم ولی قیافه رو نگاه کن. I'm a sore loser. ببین من فکر میکنم واقعا فارسی یادت میره. خب ببین من 3 سال و نیم بیرون از کشورم. خب بابا یک کلمه فارسی من نشده از ذهنم بپره. چی جوری طور یادت میره؟ اگه ببازم همه دور و بریام مجبورن تا 1 ماه چسناله هاشو دارم تا آخر عمر بشنون. چرا کریزی با این بده نگاه کن؟ میشدم اگه اون کار میکردم برنده میشدم. در حق من بی‌انصافی شد. من باید میبردم. کلا مسابقه رو دوست دارم تا زمانی که برنده باشم. من کشک نمیتونم بخورم به خاطر اینکه لاکتوز اینتولرنت هستم. ببین من واقعا میشه باز کنم لاکتوز یک نوع قندی که از گلوکوز تشکیل شده. کشک جوری که من میدونم بیشترین مقدار پروتئین رو داره. خب پس واقعا قند خیلی کمی داره. یعنی لاکتوز کشک خیلی کمه. ماهی مشکل دارم. بعد ماهیش توش آبکی بود انگاری، اونم خوشم نیومد. بعد زعفرون، من اصلا زعفرون یعنی الان یکی بیاد به من بگه بابا یک ایرانی اگر زعفران دوست نداشته باشه نصف غذاهای ایران از دست داده. ما اعتبار و اصالت غذامون غذا زعفرانیه. ما سر برنج میزنیم، من خودم تو قرمه میزنم، فسنجون میزنم، رد میشه میزنم. ولی یک شمالی همیشه یک رد بشه یه پر سیرم میندازه. این ببین اینو شمالی هاش بنویسن. بعد این خانم در قسمت و شبای بعدی که همه دارن اعتراض میکنن که تویی که هیچی دوست نداری چرا میای شرکت میکنی؟ دقیقاً شرکت میکنی توی برنامه. آفرین. امیدوارم که مثل من باشه، یعنی که اونی که دوست نداره تاثیر تو نمرش نذاره، چون من خودم اینطوری بودم. منو آزاده رو خیلی دوست داشتم ولی نمره پایینم بهش ندادم. یعنی اگر نمرش هم کمتر میکردم نهایت 7 من زیر 7 به کسی نمره نخواهم. بله اصلا قبول نیست. به هم کم دادم، نمره گرفتم. ببین چه رقصی میکنه، عشق میکنه اینجا آدم. خوشحالی؟ حاجی علی رو نگاه کن. حاجی علی میخواد اینو بچه کنه. شب اول همه یکم بهتر نمره میدن. آفرین. اصلا ازت انتظار نداشتم. مرسی بابا. فکر میکنم هر دو تا فاکتور که هم اینکه امتیاز خودم کمتر بچه ایشون چه خیلی زیادی گو میخوره. چه فکر همون واقعیت. که بچه‌ها نمیدونم فکر میکنم حقم بود. آزاده 5 دادی. دمت گرم. من گفته بودم به هیچ کی زیر 5 نمیدم. حداقل زیر اون دمت گرم. من 22 گرفتم. هستی. دمت گرم. بریم بعدی با
شرکت دومی که میخوام بهتون نشون بدم آذرخانه بود که ادعای کاذب اینقدر داشت تا اصلا نمی‌دونی باید چیکار کنی. بریم ببینیم. کوفته گذاشته، کوفته به چخ رفته، تیکش به همه گیر داد. من یکم حقیقت به میگن کارها. از شما انتظار نمیرفت کوفتتون با بره چه خطی که میندازه. این برای یه آشپزی که ادعا هم میکنه خیلی ادعا میکنه قشنگ باشه. چه خیلی دیگه زای از کوفتت بابا، چه خیلی زای است. بچه‌ها ما اینجا خودمون کوفته می‌ذاریم و نمیره. اشتباه شد، من معذرت میخوام طرف ایشون. نداشتین این نوع سبزی هم داریم، پنیرم میارم. اینجوری دیگه خیلی زای است، اینقدر رو داشته باشه دیسکانکت کنی. وای آجی یکی از جذاب ترین انسان هایی که با من میشد دید، یکی از درست ترین انسان هایی که میشه این خانم سمت راست سفید است و یکی چندش ترین آدم هایی که میتونی چپ روز ببین یکی گوه خور، ببین آدم چندش افکار مریض، فقط نگاه کنی. چیزی که حقت بود بهت دادم عزیزم. من فکر نمی کنم. من خودم فکر نمی کنم. ببین عزیز دلم، من الانم گفتم ببین یادم نمیره هیچ وقت گفتش مهمونی که دعوت میکنی نباید تو اتاق خونه سیگار بکشی، بتوجه تو فضای آزاد داره سیگار میکشه. بعد میزشو بیرون سر کرده بود، دوبار گفت میخوایم بریم تو بشینیم، گفت نه من راحتم، اوکی. بعد تو اتاق اومد گفتش من راحت نیستم. دوبارم بهتون ولی اتاق چه جوی داره شما گوه میخوری. من برام اصلا برد و باختش مهم نبود. من تو ندیدم کسی بیاره اینقدر این همه پول زغال تو صورت ما خورد. وقتی شما میرین مهمونی توقع داری که از شما پذیرایی بشه. ببخشید که من براتون پلو درست نکردم. خواهش میکنم اشکال نداره. به چه پلوه به بزرگ خودم میاد با گونه تجربه بشه برای دفعه های بعدتون. من هر هفته خونم مهمونیه. ببینید من حرف شما رو قطع نکردم، لطفا مؤدب باشید. چقدر با عصبانیت سیگار میکشید. ندارین که شما به من بگین که مؤدب باشم یا نباشم. تو اصلا ادب نمیدونی، شاید فرهنگ نمیدونی چی میشه. چون مهمون‌های راستگویی دارم. آفرین. مهمون‌هایی دارم که وقتی ازشون سوال میکنم شما راحتی اینجا، سردته، تشنته، جات نرم و گرمه، حقیقت رو بهم میگن. به خاطر اینکه مسابقه نمیدن. تو چه گوشت بره نابالغ بوده. کجایی بوده؟ نه این نیوزلندیه. نه آخه وقتی میگیرید بره نیوزلندی یا هلندی اوکی، چجوری تو گوشتشو تشخیص میدی؟ کجا می‌خرید؟ از کدوم فروشگاه می‌خرید؟ اینو از ازدا گرفتم. پس حلال نیست. حلال ولی واقعا به واسه من یکی خیلی مهمه واقعا، چون هم طعمی هم کیفیتی و هم مریضی هایی که شدن و خب دیگه واقعا هممون حلال میخوریم، عادت داریم الان. نیست دیگه فروشگاه ازدا حلال نیست. نمیدونم. خب متاسفانه گوشتشون حلال نبود. منم نمیدونستم، یه تیکه خوردم. همه چی حلاله به نظر من. این واقعا به نظر من این آدم حق داره، چون واقعا خیلی نمیخوره. من خودم به شخصه اگه باشم نمیخورم واقعا. نه که بگم وای نه نمیخورم، دوست ندارم. خوردن از طعم خون بدم میاد. زوره مگه؟ یا حروم نمیدونم. من فکر میکنم هیچ فرقی نمیکنه. به توی اروپا یه جایی میزنن حلال، یه جایی می‌نویسن آقا گوشت خونگیری شده، یعنی همون زب حلال، یعنی یک جوری میزنه که خون حیوان کلا خالی شه، نه مثلا سرپا بزنه که خون توی مایچاک بمونه. حیوان چجوری کشته بشه؟ از نظر من همه موجودات مخلوقات خودم. ببخشید که من نمیخورم. نه راحت باش. معذرت میخوام. چیزی بود که به ذهنم خطور می‌کرد که یه نفر غذای حلال یا حالا غیر حلال رو ببخشید من نمیخورم. چیزی خودت هم گفتی اینجا کامفتبل نیستی که نشستی؟ خب گفتی یا نه؟ بله، از اونجایی که من زیاد راحت نبودم که اینجوری بشینم و غذا بخورم، گفتم یکم خودم کشیدم جلو چون خیلی فاصلم زیاد بود. بعد اینکه جون رفتم به من اینجوری کرد، گفت چرا تو اینجوری نشستی؟ من گفتم من نمیخوام تو تیری پیپول فکر من این وقتی اینطوری نشسته من و این با هم قهری، در صورتی که من با این هیچ مشکلی اصلا ندارم. خانم نیلوفر امشب از وقتی که آمدن داخل من فهمیدم که مثل هر شب نیستن، اصلا از وقتی که وارد شدن. این خانم نیلوفر داشت میومد از موتوری جنس گرفته بود دیگه، قیافه داد میزد. Yes, I know that. There is a cheating. من چند تقلب چی اینجوری نشسته
به چی؟ حرف از این خانم شنیده. اولش که با سنم خانم که کارگردان باشن بود. No, please don't play with me. Don't play with me, darling. بعدش با علی. آیس نو مناطق محروم که میگن ما انگلیسیمون خیلی خوبه و Don't play with me, darling. فیلم بردار بودن. شما برای چی با چه مجوزی از من فیلم میگیری علی جان؟ خیلی زشت بود. Take a taxi. No, I'm going. I know. داداش I'm going. No, I'm going. I know. Honestly, I don't. نه قربونت برم. I can't sit in here. No. عزیزم دیگه با ایرانی صحبت کن دیگه چرا داره انگلیسی با اون صحبت میکنه؟ بد بود. من نمیدونم چرا اینجوری شد. من کلا قبلا گفتم از گروه هم اصلا خوشم نمیاد. دلیلش هم همینا بود که به خودم واقعا گیومترین. ببینید شما سکوت شما خیلی کار زشتیه. تو طرف احترامم به یکی میزنه میگه سکوت میکنه میگه کروسه اما خیلی کار زشتیه. اون داشتید میگفتید که آدم آنستی هستید. من آدم اجازه من تو رو آنست دیدم. من تو رو دختر خوبی دیدم. اجازه بدید. دقت میکنی 10 تا کلمه 11 تاش انگلیسیه؟ الان ببین you're not allowed to recording me. من واقعا شوک شده بودم چون اصلا من نفهمیدم چه اتفاقی. داداش اصلا نمیتونی بگی توی برنامه تلویزیونی که چیزش نگی که نمیتونی از من چیز بگیری. امکان نداره. و چرا ناراحتی؟ اصلا باور کنید این هم که توضیح میده اصلا نفهمیدم که چی بود. Give me a minute please. Stop. Give me a minute please. Stop. آقا در مورد همین ویدیو دیدیم و واقعا عجیب ترین ویدیو آخر من خودم یادم رفته و هیچ وقت کامل ندیده بودم و دوستتون دارم. سعی کنید که به قول این دوستمون همیشه تو زندگی آنست باشید. مثل همیشه کوچیکمتونه لایک کامنت سابسکرایب بیاد نره بزن دیگه. نگاه میکنی نمیزنی کوچیکمتونه میگم بیلارا.